صدها درود به شما خانم‌ها، آقایون، کودکان و نوجوانانی که بیننده این برنامه هستید. من رامین جمالی از شبکه 2 شارجه افتخار اینو داشتم که امروز هم با دیگر بازدیدکننده ها توی این مکان پرهیجان این گرد همای ادبی رو جشن بگیرم. از اینکه قرار امروز هم شما منو همراهی کنید بسیار خوشحالم. بریم که با هم دیگه یک گشت و گذار دیگه توی این نمایشگاه داشته باشیم. شما میتونید همینطور که دارین بین غرفه های اینجا قدم میزنید و از فعالیت های اینجا لذت میبرید، با ناشران، نویسنده ها، هنرمندای عزیزی که اینجا هستن و مورد علاقه شما هستن آشنا بشید. در این گرد همایی پر جنب و جوش ذهن‌های ادبی ما مفتخریم که نویسندگان، ناشران و علاقه‌مندان به ادبیات سرشناس از سراسر جهان رو داشته باشیم. با هم سفری رو آغاز می‌کنیم که مرزها، زبانها و نسل‌ها رو فراتر میبره و در قلمرو بیکرانی که ادبیات ارائه میکنه کاوش میکنیم. نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه به بستری جهانی برای گفتگو، کشف و الهام تبدیل شده. اینجا مکانیه که ایده ها به هم نزدیک میشن، تخیلات شعله‌ور میشه و داستان‌های جدیدی متولد میشن. در طول سالها این رویداد به طور تصاعدی رشد کرده و غول‌های ادبی، استعدادهای نوظهور و خوانندگان مشتاق رو به خودش جذب کرده. این رویداد بین‌المللی گواهی بر تعهد شارجه در جهت ترویج دانش، تقویت تبادل فرهنگی و پرورش عشق به کتابه. اینجا همون جاییه که شما میتونید بیاید و با نویسنده های مختلف که ملیت های مختلفی هم دارن آشنا بشین. با این نویسنده های گرانقدر آشنا بشین، باهاشون تبادل نظر کنید و با نگرش های متفاوتی که دارد همینطور آشنا بشین. یعنی چه فرصتی بهتر از این که بیایید اینجا با همچین انسان‌هایی گپ و گفت داشته باشید تا بتونید از نظراتشون توی زندگی‌های شخصیتون استفاده کنید. حالا ما با هم دیگه میریم چند تا از این نویسنده‌هایی که اینجا هستن رو می‌بینیم و ببینیم چه کتاب‌هایی رو برای این که بتونه روی زندگی شما نگرش مثبتی رو باز کنه نوشتن. همینطور که میدونید این نمایشگاه هر سال یک قسمتی رو به بخش آشپزی اختصاص میده که در اونجا خانم‌ها و آقایونی که علاقه‌مند به آشپزی هستن میتونن به اونجا بیان و تکنیک‌های حرفه‌ای رو از آشپزهای مشهور دنیا که دارنده جوایز بین‌المللی هستن رو یاد بگیرن. همینطور که میبینید سرآشپزهای مختلف از سراسر دنیا به اینجا دعوت میشن که بیان و برای ما بهترین تکنیکاشون رو به اشتراک بذارن و همینطور دستورپخت‌های غذاهای خوشمزه رو به ما یاد بدن. پس حتما شما اگر علاقه‌مند به آشپزی هستین این قسمت رو فراموش نکنید. به این نمایشگاه که اومدید حتما راهتون رو کش کنید و یه سری هم به اینجا بزنید. این برنامه آموزش آشپزی زنده شما رو به یک سفر آشپزی در سراسر جهان میبره. از جمله سرآشپزهای مهمان بین‌المللی باربارا ماساد، سرآشپز یوهانس و سرآشپز سورش در میان سرآشپزهای بین‌المللی دیگر امسال در 42مین نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه حضور دارند تا علاوه بر آموزش آشپزی از کتاب‌هایی که تألیف کردن رونمایی کنند. در خدمت یکی از کارآفرینای امارات متحده عربی اما در شهر عجمان هستیم که امروز من توی این نمایشگاه بهشون برخورد کردم و اومدم پیششون که چند تا سوال در مورد این نمایشگاه و علاقهشون به کتاب و کتابخوانی بپرسم. بریم با هم دیگه در موردشون یکم بدونیم. سلام علیکم. من یک پزشک متخصص و یک کارآفرین هستم. کافه دنج و زیبایی در امارت عجمان دارم، چرا که از تعامل با افراد مختلف لذت میبرم و از اونها یاد میگیرم. من هر سال به نمایشگاه کتاب شارجه میام و اینجا مکان مورد علاقه فرزندانم هست.
که ساعتها خودشونو با غرق کردن در دنیای کتاب‌ها و فعالیت‌های متنوع سرگرم می‌کنن و من هم با آرامش سراغ نویسنده‌ها و هنرمندان میرم و باهاشون تبادل دیدگاه دارم. از من پرسیدین کتاب و این نمایشگاه چه تأثیری در زندگی من داشته و باید جواب بدم که حضور هر ساله من و خانوادم در این رویداد باعث شده دید بهتری نسبت به دنیای اطرافمون داشته باشیم و راحت‌تر با اقشار و ملیت‌های دیگه ارتباط برقرار کنیم. جا داره که اینجا از برگزار کنندگان، حامیان مالی و همه کسانی که خستگی ناپذیر برای تحقق این رویداد تلاش کردن صمیمانه تشکر کنیم. فداکاری و اشتیاق شما این نمایشگاه رو به یک گردهمایی فوق‌العاده تبدیل کرده که همچنان به شکل دادن به منظره ادبی ادامه میده. کتاب مانند یک رویا در دستان ماست. با خوندن کتاب که از ذهن‌های فرهیخته تراوش میشه، ما به دنیاهایی سفر میکنیم که شاید همیشه آرزوشو داشتیم و چه مکانی بهتر از نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه که خودمونو در میون این همه کتاب و مجله و در میون نویسنده ها و ناشره های متفاوتی ببینیم و به دنیاهای مختلف سفر کنیم. اینجا این نمایشگاه که 42مین جشنواره خودشو داره جشن میگیره تا 12 نوامبر در انتظار شماست. ما در انتظار شما هستیم که به این نمایشگاه بیاین و خودتون رو با دنیاهای مختلف آشنا کنید. خدایا رو نگهدارتون.